به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. امروز روز کتابخوانی است. با پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز در باب کتابخوانی می‌خوایم صحبت بکنیم. جالبه بدونید که بنده تا سن تقریباً 15-16 سالگی روزنامه هم نمی‌خوندم، چه برسه به کتاب. مادرم خیلی بنده خدا ناراحت بود من باب این موضوع، پدرم هم ناراحت بود ولی مادرم خیلی. بعد اومده بودن طرح تشویقی داده بودن تو منزل که آقا بردی اگه شبا بیاد خونه، از مدرسه بیاد خونه، اگه شروع کنه به روزنامه خوندن ما بهش پول میدیم. مثلا هر روزنامه‌ای که میخوندم 50 تا تک تومن به من میدادن. 50 تومن اون موقع میتونستی یه بستنی بخری. بچه بودیم دیگه. خلاص من کتاب نمیخونم، گفتم تمام تو چرت و پرت، هر چی هم که لازم باشه خودم میدونم و اینا چیه، اصلا بی خودی بشین وقتمون رو تلف کنیم. آدمایی که موفقن دارن کار میکنن، دارن کاسبی میکنن، دارن فعالیت میکنن. مثلا میرفتم بیرون سوپرمارکت رو میدیدم، قصابی رو میدیدم، میرفتم شرکت میدیدم، اینا دارن کار میکنن. گفتم من تا حالا ندیدم کسی بشینه کتاب بخونه به موفقیت برسه. این کار عبث و بیهوده ای. تا اینکه عاشق معلمم شدم. من یکی از علتایی که خیلی پیشرفت کردم بچه‌ها این بود که خیلی عاشق معلمام شدم. واقعا عاشق معلمای درست درمون شدم. داشتم چند روز پیش به این موضوع فکر می‌کردم که چقدر من راهنمای خوبی داشتم. بعد راهنما از کجا تو زندگی من اومدن، من عاشقشون شدم. یه معلمی که عاشقش شدم منو سوق داد به کتاب فلسفه. خودش لیسانس فلسفه بود. با هم دیگه صحبت می‌کردیم، هی میگفت چرا مثلا کتاب زبانتو نمی‌خونی، چرا تمرینا رو حل نمی‌کنی، چرا مثلا تو کلاس انقدر شیطنت می‌کنی. نه گفتم من اصلا حوصله کتاب خوندن ندارم. گفت برو این کتابو بخون، دنیای مثلا صوفی رو بشین بخون چجوریه. خیلی من برام جالب بود. اولین کتابی که مطالعه کردم تو زندگیم دنیای صوفی بود و کتاب برای من راهی شد جهت فهمیدن این که این زندگی باید چی کار بکنم. خب ما کتاب خیلی زیاد داریم دیگه، تو رسته‌های مختلف، تو رشته‌های مختلف خیلی کتاب داریم. ممکنه کتاب برای هر کسی یه معنا و مفهومی داشته باشه. برای من تو دوران نوجوانی معنا و مفهومش این بود که من از طریق کتاب میتونم با یه سری از افراد در ارتباط باشم که اون افراد به من میگن تو دنیا باید چیکار کنیم. خیلی برام جالب بود. فلسفه که میخونی مغزت خیلی درگیر میشه، چون هی سوال برات ایجاد میشه، پاسخو بهت نمیده، میره سوال بعدی، میره سوال بعدی. اینقدر سوال تو ذهنت ایجاد میکنه قدرت تفکر و تجزیه و تحلیل و فکر کردن زیاد میشه. عاشق فلسفه شدم، شروع کردم مطالعه فلسفه و ناخودآگاه اصلا از کتاب خوندن لذت میبردم. یه چیزی که خیلی برام جالب بود این بود که کتاب چرا اینقدر ارزونه. مثلا من همیشه میگفتم آقا کتاب اگه ارزش داشت که اینقدر ارزون نبود که. این حتما یه چیز بی ارزشی که اینقدر ارزونه دیگه. همین الان هم ارزونه. مثلا میگم آقا 100,000 تومان حتما یه چیزی به درد نخوریه دیگه. ببین الان مثلا شما میگی آقا ما می‌خوایم یک کلاس آموزشی بریم، قیمتش پایینه، به درد نمیخوره که. اگه ارزشمند بود این قیمتش خیلی بالا بود. در صورتی که همه کتابا همین جوریه. منم همین اشتباهو میکردم، هی میگفتم کتاب ارزشی نداره. بعد انسان ناخودآگاه وقتی چیزی راحت در دسترسش هست قدرشو نمیدونه. الان همه آدما مخصوصا تو کشور ما راحت در دسترس. الان کسی حسرت این که نتونه کتابی تهیه بکنه نداره که. راحت میره کتابخونه اجاره میکنه، قرض میگیره، میره هر جا که دلش بخواد قشنگ میگیره. کتابخونه ملی میتونه بگیره، کتابخونه‌های محلش میتونه بگیره، میتونه بره بخره. اصلا اینقدر ارزونه چون در دسترسه قدرشو نمیده. پس هم در دسترسه هم ارزونه. افراد فکر میکنن چیزی به درد نخوریه دیگه. چون برای ما اینجوری تعریف شده که چیز با ارزش که در دسترس نیست، تعدادش محدوده و قیمتش گرونه. کتاب اینو نداره. ولی این ظاهر قضیه است که افراد در مرحله اول بنا به نادانیشون و عدم شناختشون برداشت اشتباه میکنن. من وارد دنیای کتابخوانی شدم و رسما میتونم بگم به عنوان یه نوجوان کتابخون شدم. یعنی دیگه تصمیم گرفتم به مطالعه کتاب چون لذت میبردم. و یه جا دوزاریم افتاد که بابا موفقیت به دویدن نیست، به اینه که شما یه مدتی خلوت بکنی، خودتو بسازی، بعد شروع بکنی به دویدن. اصلا 0 کیلومتر شروع کنی به دویدن خیلی باید بدوی. در صورتی که تو میتونی با مطالعه کتاب و ساختن خودت، اگر زندگی رو مثل یک قطار ببینید که داره حرکت میکنه، تو میتونی از ایستگاه 5 وارد بشی. کتاب پس میتونه شما رو چند تا ایستگاه بندازه جلو.
اگه شما کتاب نخونی از ایستگاه یک زندگی باید شروع بکنی. بعد فهمیدم که بابا این فقط در خصوص کار نیست اصلا. یعنی من میخوام تو کارم مثلا مدیر مالی بشم، خب برای اینکه مالی باشم خیلی راحته که، چون تا حالا کسی 200 کتاب نخونده. خب من 200 کتاب میخونم، یه بره خاکخوری رو انجام میدم، 3 سوت میرم تو قطار آخر. عامل موفقیت تو زندگی رو فهمیدم کتابه. چرا؟ چون تعداد استادای درجه یکی که میدیدم کم بودن و بلاشک وجه اشتراک همشون کتابخونی بود. فهمیدم مثلا این لوکیشن و این کره خاکی مثل اینکه افراد مطلع نیستن. یعنی ثروت واقعی تو همه همیناست و اینو کسی نمیدونه و نمیبینه. من اینو دوزاریم افتاد، سریع تو شغلم اینو گرفتم، شروع کردم کتابای حسابداری خوندن، در کنارش هم فلسفه خوندن. بعد دوزاریم افتاد که بابا مسائل مربوط به زندگی که روانشناسی، مشکل با پدرم دارم، مشکل با مادرم دارم، مخالفت میکنم، با خواهرم ارتباط نمیتونم، با جامعه نمیتونم ارتباط بگیرم، با دوستم به مشکل خوردن، اینا همه باز تو کتابا هست. اصلا باورم نمیشد که یه مبلغ خیلی کمی من پرداخت میکنم تمام مشکلات من میشه. شروع کردم به روانشناسی خوندم، اصلا عاشق مطالعه کتاب شدم. یه تصوری در من شکل گرفت که همین سوار شدن تو ایستگاه قطار زندگیه. گفتم بردیا اگه میخوای با سن کم سوار آخرین قطارا بشی، فقط تو همون زمینه وحشتناک بخون. تقریبا سالی 35 تا 40 تا کتاب میخوندم. ما الان تو فرم پرسشنامه مالیمون زدیم آقا جان کسی که کتاب خیلی میخونه در سال 24 تا میخونه دیگه. بنده به جرئت بهت بگم 2 برابر 24 تا در سال دیگه کتاب میخوندم. هفته 700 صفحه میخوندم، روزی 100 صفحه کتاب میخوندم. چون فهمیده بودم مثلا عامل موفقیت همینه. چرا؟ فرض کنید همه آدما تو این زندگی دارن میدوئن. یعنی الان مثلا توی شهر ما که داریم زندگی میکنیم تهران 12 میلیون نفر آدم دیگه هر روز صبح شروع میکنن اینا به دویدن. اینا یه چیزی تو سرشونه که هدف میدونن، ارزش میدونن و برای اون دارن میدونن دیگه. شما وقتی که کتاب زیاد میخونی و کسی که نویسنده است واقعا یه آدم شریف و خوبی ها، اینم به شما بگم یکی از موهبت‌های الهی اینه که افراد کتاب نوشتن. یعنی افراد بسیار بسیار گل، انسان‌های بسیار شریف این کارو کردن. از این 12 میلیون نفر مثلا 1 میلیون نفرشون خیلی میفهمیدن، بنا به این که به انتهای موفقیت رسیدن به ساده ترین شکل ممکن و کمترین هزینه راه موفقیت رو به شما از طریق کتاب دارن میدن. اون 11 میلیون نفر باز اون کتابا رو نمیخونن. یعنی شما گاهن فکر میکنین که این 12 میلیونی که هی دارن تو تهران هی میرن غرب، از غرب میان شرق، از شرق میرن غرب، هی دارن میدونن بدو فلان میسار، مثلا فکر میکنین این در تکاپو بودن و تلاش کردن و اینا عامل موفقیته، در صورتی که اکثرش تلاش عبث بیهوده است. واقعا افرادی که دارن درست میدونن، درست زندگی میکنن، درست تصمیم میگیرن، درست کار میکنن کمن و اونا اصلا نیاز به دویدن ندارن. انقدر که دوست دارن آدما رو کتاب نوشتن، آموزش میدن، اینو منتقل میکنن. یعنی بدبختا اصلا دلسوزیشونه که آقا بیا این آموزشو ببین. الان اینجا نگاه کردم چیده بودید بچه‌ها، نون نوشتن، آقای محمود دولت‌آبادی یکی از بهترین نویسنده‌های کشورمونه. اصلا من کتاباشو خیلی خوندم و واقعا لذت بردم. ایشون رمان می‌نویسه. این نونه نوشتنش مثلا کتاب می‌نوشته وسطش مثلا دستخطاش هم در چی تو فکرش بوده نوشته، این دستخطاش هر روز که نوشته کرده این کتاب که خیلی راجع به نوشتن کتاب توضیح داده. یعنی اینجا اومده به خیلی از افراد توضیح داده که آقا شما چجوری می‌تونید کتاب بخونید. خلاصه فهمیدم بابا جان موفقیت تو این عالم هستی بستگی به این داره که شما چه تعداد کتاب خوندید. هر چی کتاب بیشتر بخونی با افراد موفق بیشتری در ارتباطی و از اون 1 میلیونی که تو 12 میلیون موفقن و میفهمن و باهوشن هی بیشتر مطلع میشی. تو هر چی نسبت به اون 11 میلیون فاصله بگیری و کمتر باشون در ارتباط باشی بردی، هر چی نسبت به اون 1 میلیون بیشتر ارتباط بگیری و بیشتر در ارتباط باشی بردی. 11 میلیون عامل بدبختی هن، اون 1 میلیون عامل خوشبختی هن. این جهان بینی که بنده داشتم این شکلی بوده. یعنی گفتم آقا آدمی که تعطیله وقت تلف کردن باش وقت گذاشتن.
اون آدم میتونه تو رو هم بکشه پایین. یعنی دنیا رو این شکلی میدیدم. بعد متوجه شدم افراد چقدر تنبلن. مثلا متوجه شدم طرف 25 سال مثلا کار کرده، تو رشته خودش 25 کتاب نخونده. و خیلی راحت بود گرفتنش. یعنی زندگی رو مسابقه دیدم و مسابقه رو برتری تو این مسابقه رو از طریق مطالعه کتاب به دست آوردم و عامل موفقیت همین بوده. یعنی اگر شما بگید که بزرگترین عامل موفقیت چی بوده، اون چیزی هستش که در اختیار همگان هست و کسی نمیبینه اینو و کسی هم ازش استفاده نمیکنه و هرچی هم میگه آقا گنج واقعی تو اینا، بازش که رعایت نمیکنه. هرچی میگه آقا راه موفقیت تو ایناست، بازش که رعایت نمیکنه. مثلا اینجا یک کتاب هست به نام راز موفقیت زبان بدن. شما تا آخر عمر زیباتون هیچ کسی نکته‌ای که تو این کتاب به شما گفته رو بهتون نمیگه. در خصوص روابط وحشتناک قویه. این کتابو کیا بهشون به کیا درس میدن؟ به سیاستمدارا تو رده بالا. این طرف مثلا رئیس جمهور شده، میان بهش آموزش میدن، میگن ببین این زبان بدن بلد باش. و شما مثلا میخوای رئیس جمهور بشی، خیر. پس شما هیچ وقت قرار نیست اصلا این علمو یاد بگیری. ولی این علمو یاد میگیری، یهو یه پله از جامعه میفتی بالا. از اون 12 میلیون نفر 1 میلیون نفر که میفهمن که هیچ، اونا بالا. از اون 11 میلیون نفر وقتی اینو میفهمی افتادی بالا. حالا برای اینکه شما اینو بفهمی کلا مگه چقدر زمان نیازه؟ 1 ماه نیازه. بدترین حالت شما این کتاب مثلا چند صفحه، 350 صفحه، 320 شما تو 1 ماه اینو میخونی تمام میشه میره. پس شما 1 ماه زندگیت رو که دائم هم نیست دیگه، روزی مثلا 2 ساعت 1 ساعت وقت میذاری این کتاب رو میخونی. مثلا محمد توی اون 1 ماه روزی 1 ساعت رفته یه کار دیگه ای کرده، به قاطعیت بهتون میگم از کار شما بهتر انجام نداده. به قاطعیت بهتون میگم. پس کتاب خوندن این تصور رو ایجاد میکنه که نکنه من مثلا میتونستم به جاش برم یه پروژه بگیرم درآمد داشته باشم، نکنه من مثلا میتونستم 2 تا ترید بکنم، 2 تا معامله بکنم، بهتر بود. به قاطعیت بهتون میگم که مطالعه کتاب ارزش بالاتری ایجاد میکنه. حالا چرا؟ چون دائم شما رو میسازه. یه نگرانی که افراد وقتی زیاد کتاب میخونن بهشون دست میده اینه که میگه کلی کتاب خوندم هیچ یادم نیست. ولی وقتی شما زیاد کتاب میخونی ناخودآگاه تبدیل به کتابات میشی. الان مثلا ما توصیه کردیم توی دوره‌های آموزشیمون که عزیزان دلم این جلسه این کتاب رو توصیه میکنیم، این جلسه اینو بخونید، هشتگ کتاب فلان، هشتگ کتاب فلان. وقتی افراد میان تو دوره آموزشی شروع میکنن به کتاب خوندن، یه حرف جالبی میزنن. میگن آقای خسروانی شما انگار 50 تا کتابی. اون یکی میگه شما انگار 500 تا کتابی. اون یکی میگه انگار شما 2000 تا کتابی. یعنی هر کسی هر چقدر میخونه متوجه میشه شخصیت من تو این کتاباست. قسمتی از این کتابا شخصیت منه. مثلا اینجا آقای رابرت کیوساکی، من کل کتاباشو خوندم. خب دیدگاه آقای رابرت کیوساکی و اعتقاد و جهان بینیش کامل در من نهفته است و داخل این کتاب ها بچه ها تمام گنج هست مثل پول. این کجا بود؟ این 100 ریالیه. این ببین چقدر سریال روندی داره. من تو نوجوانی اینو نگهش داشتم، 56,000 صفر 56,000. چقدر سریال این پول رونده و من اینو به فروش خواهم رسون. ببین این برای دوران نوجوانی دیگه، دنبال چه چیزایی بودم، مثلا گفتن این پوله عجب سریال روندی داره، اینو بذارم لای کتاب همینجوری صاف بمونه، دستش درد نکنه. خب پس من همه کتابای رابطی بچه‌ها پایین بگردید اینا رو. حالا جالب بهتون بگم، من همیشه لای کتابام پول میذاشتم. اصلا از قدیم عادتم بود لای کتابام پول میذاشتم. مثلا مادرم یهو زنگ زد گفت بعد یعنی مثلا یکی اومده پول نقد نداریم، گفتم برو مثلا توی کتاب فلان جا مثلا 200,000 تومان هست. عادتم برای خوب بگردید. ممکنه دستم در رفته باشه. رابرت کیوساکی رو خوندم، گفتم آقا یه آدم موفق تو دنیاست، همه کتاباتو میخونم. تونی رابینز تمام کتاباشو خوندم. گفتم این آدم موفق تو دنیاست دیگه، همه رو برام دارم میخونم. جلال نویسنده برتر، یکی از نویسنده‌های به نام کشور ماست، همه رو برداشتم خوندم. مثلا این تئوری هستش یه راز، میگن آقا نمیدونم بعضیا میگن خوبه بعضیا میگن بده فلان بهمان، من هر چی راجع به راز هستش نشستم خوندم. الان تفکر خلاق، واقعا تو بحث تفکر خلاق من مطالعات خیلی زیاد و سنگینی داشتم.
وحشتناک مطالعه کردم و به جرئت بهتون بگم که تقریبا تو اون برهه‌ای که من عادت به مطالعه کتاب داشتم تمام کتاب‌های مربوط به خلاقیت خونده بودم. این الان کتاب سال 95 خوندم و این نصفه مونده، اینو حالا میبرم امشب میخونمش. این پوله رو باید بزنم داخلی. متقاعد کردن جمال قنبری، اینو من نخوندمش. اینو مادر عزیزم بهم هدیه داده، اینو من نخوندم. من از اونجایی که زبون ندارم باید بتونم متقاعد کنم، این برام خوبه میخونمش. این ببین کتاب چگونه 2 میلیون دلار به دست بیاری تو بورس، واقعا کتاب قشنگی. ان شاءالله به زودی کتابی که ما می‌خوایم خودمون چاپ کنیم که در واقع نویسنده‌اش خودتون هستید همینه تقریبا. قشنگیش همین. تقویت حافظه. وحشتناک کتاب خوندم. من فقط بالای 20 تا تقویت حافظه خوندم. و قبل از اینکه پشتیبانی بتونه آسیب بزنه به مغزم و زوال مغزی ایجاد بشه، واقعا من حافظه قوی داشتم. پشتیبانی می‌دونید چرا به من آسیب زده؟ چون واقعا افراد، حالا امروز مثلا عباس میگفت آقا من زیاد دارم میخونم، دارم احساس میکنم با جامعه دارم فاصله میافتم، حرف من انگار اطرافیانم نمیفهمن، دارم اذیت میشم. آدم وقتی کتاب زیاد میخونه تو مرحله اولش همینه، برای همین فیلسوفا میرن تنها زندگی میکنن. بیا خسته شدیم اینقدر دیوانه دیدیم. میدونی این اولین مرحله از کتابخونی، یکم مراحلش، وقتی دیگه خیلی دیگه از این گذر بکنی دیگه پذیرای همه میشی. حافظه خیلی قوی ایجاد میکنه، تمرکز وحشتناک بالا ایجاد میکنه، ولی از اون و انتظارات بیخودی هم ایجاد میکنه. یعنی وقتی اوایل کتاب خون میشی انتظار داری همه باید مثل تو کتاب خون بشن. حالا انتظارات که برطرف شد، به مرحله پختگی رسیدی، چی اذیتت میکنه؟ نادونی افراد اذیتت میکنه. مثلا طرف امروز یه سوال غیر منطقی داره، میگه من منطق اینو نمیفهمم، یا اصلا سوالش غیر منطقیه، دنبال منطقه. مثلا دیوونم کرده بود. مثلا من گفت بابا دیوونه شدی دیگه، ولش کن. این واقعا یعنی نمیتونستم تحمل کنم. این چجوری میتونه این سوال اصلا به ذهنش برسه؟ آقا من منطق اینو نمیفهمم، راستش سوالش غیر منطقی بود. یعنی تو حوزه جبر زندگیش دنبال منطق بود و اساس سوال غیر منطقی بود. خب بابا جان بشین یه منطق سوری رو بخون، یه منطق دبیرستان رو بخون، منطق رو بفهمی چیه. ذهنت داره گولت میزنه. مثلا این سخته که زوال عقلی میاره پشتیبانی. خلاصه تقویت حافظه کتاب داره بچه‌ها. هی نگید حافظه مزایا، در خصوص ازدواج و اینا هر چقدر بخونی بیفایده است. هر چقدر من خوندم آخرش هم تاثیر نداشت. به نظرم شما یه وقتتون طرف نکنید. اونو باید بیشتر سعی کنید لذت ببرید. با کتاب خوندن مشکل حل نمیشه. این کتاب ابراهام دکتر وین دایر خیلی قشنگه. چگونه بخواید چگونه برسید. من اینو کتاب توی نوجوانی خوندم. اون موقع اوایلش بود که همین نشریه خلاقیت تازه داشت کارشو انجام میداد. واقعا دوست داشتم این کتابو. دیالوگ بین دو نفر واقعا عالیه. رازهای اتاق هیئت مدیره حاکمیت شرکتی برای زندگی. این کتابایی بود که پدرم بهم میداد. هی میگفت به جای این چرت و پرتا بشین راجع به حاکمیت شرکتی بخون. هی کتابای رشته خودم و پدرم بهم میداد. هی میگفت اینو بخون اونو بخون، راجع به این اطلاعات رو برای توی میگفت تو بی سوادی. ما هم بهمون برمیخورد، میگفت ای بابا عجب بی سوادی شدیم. ما میشستم اینا رو شروع میکردم بخونه. حاکمیت شرکتی اون موقعی که مثلا این کتاب به من داد، اصلا حاکمیت شرکتی شرکت بورسی الزامی نبود. و به شما بگم پدر بنده هم یکی از اخلاقای بسیار بسیار جالبی که داره و عامل موفقیتش بوده کتاب میخونه. ایشون مدرک تحصیلی خیلی بالایی نداره ولی وحشتناک کتاب میخونه. همین الان هم وحشتناک میخونه. بعد جالبه کتاب که میخونه میخواد بره بخوابه، کتاب صوتی میذاره میگیره میخوابه. بعد بلند میشه میگه چه جالب شارژش تموم نشده هنوز داره میگه. خیلی پدرم اهل مطالعه است. وحشتناک کتاب میخونه. وحشتناک. تمام اپلیکیشن هایی که کتاب صوتی داره همه رو داره. خلاصه اینو میخوام بهتون بگم، اگر میخواید نسبت به همسناتون، نسبت به جامعه، نسبت به هر چیزی میخواید موفق بشید، کتاب بخونید. هر چقدر وقت بذاری برای کتاب خوندن شما موفق تر میشید، آگاه تر میشید، داناتر میشید. شما از طریق کتاب میتونید با یه سری از افراد ارتباط بگیرید که در حالت عادی نمیتونید بگیرید. یا طرف الان در حال حاضر نیستش، جسمش تموم شده و هنوز نتونستی با روحش ارتباط بگیری، یا اینکه نه اصلا جسمش هم هست نمیخواد ارتباط بگیره، یا اصلا نمیتونی ارتباط بگیری. طرف مثلا نیویورکه، ما هم علاقه نداریم خیلی ببینیمش، من اینکه اون بخواد.
بنابراین این راه رو درست میکنه. یعنی به جایی که شما هزینه گزاف هواپیما بخوای بدی بری اونجا، بعد تونی رابینز رو بخوای ببینی، حالا به فرض اینکه دیدی، مگه 200 ساعت میشینه برای تو صحبت میکنه؟ شما تنها کاری که میتونی تونی رابینز رو بفهمی چیه، باید بشی 200 ساعت کتاب بخونی. شما الان برای اینکه بفهمی که آقا مجموعه آموزشی روز آموزشش چیه، بازنشستگی 200 ساعت باید بشین بخونی. 6 ماه تا حساب باید زمان ببرید دیگه، تعارف نداره که. خب به فرض اینکه ما بیایم همدیگه رو ببینیم، بنده که نمیتونم 250 ساعت توضیح بدم که، کار سختیه. پس برای اینکه شما به سطوح بالا برسید در زمینه ارتباطات، شما حتما همه چیزای خوب دارم پیدا می‌کنم این وسط، شما حتما باید کتاب خون باشید. کار اثر بخش دوره پدرم بهم هدیه داده، هی کتابای مالی، هی کتابای، این یکی از شاهکارهای کتابای روانشناسی که وحشتناک عالیه. خیلی کتاب خوبی ها، یعنی هم برای زندگی هم برای معامله گری تو بورس و فارکس و کریپتو، وحشتناک. معامله گری با ذهن آگاهانه. من تا حالا کتاب رو دست این تو زمینه بازارهای مالی ندیدم و نظر من یکی از شاهکارهای آموزشیه. جالبه بهتون بگم بچه‌ها، این کتاب یه قیمتی داره. مثلا قیمتش این الان چقدر هستش؟ این کتاب یه قیمتی داره که قیمت چم معلوم نیست. اینو با دوره مادرم هدیه برام گرفته، تولد سال 95 م بوده، قیمتشو برام کنده. این کتاب فرض کنید 100,000 تومانه. این کتابو وقتی من میخونم دورش مینویسم، خطکش میذارم، هایلایت میکنم، فلان میکنم، بهمان میکنم. این که تموم میشه برای من یه دارایی ارزشمند و این یکی از اصول زندگیه. یعنی یک چیزی که ارزش مادی زیادی نداره رو شما تبدیل به یه چیز با ارزش برای خودت بکنید. من الان تقریبا 4 تا کتابخونه دارم، به هیچ عددی نمیفروشم مگر اینکه خیلی جذاب باشه. ببین این کتاب 100,000 تومان قیمتشه، ولی برای من میلیاردها تومان ارزش داره. در نتیجه خود این یه چیز خیلی ارزشمندیه که شما میتونی تو زندگی تجربه بکنی با کتاب. حالا اگر این رو تو زندگیت بتونی رو همه چیز تجربه بکنی، واقعا بردی. تو زمینه اقتصاد بچه واقعا آقای سرزمین قشنگ کتاب می‌نویسه. علیرغم اینکه ایشون اصلا مدرس خوبی نیست ولی نویسنده خیلی خوبه. سر کلاسش بری هیچی متوجه نمیشی. بعضی هم اینطوری هستن، نویسنده‌های بسیار خوبی هستن، معلمای اصلا خوبی نیستن. و ایشون واقعا نویسنده خیلی خوبی تو زمینه اقتصاده. یه اقتصاد برای همه داره، یه اقتصاد به زبان ساده داره. جفتشو بخونی، یعنی اگر این دوتا کتابو افرادی که پستای اقتصادی دارن خونده بودن و گوش میدادن، الان خیلی از مشکلات اقتصادی برطرف شده. الان مثلا شما مثلا دغدغه اینو دارید که بنزین گرون بشه چی میشه؟ تو این کتاب گفته چی میشه. تو این کتاب به شما گفته چی میشه و قشنگ به شما گفته که چه اثراتی رو خواهد داشت. این فاکتور خرید من از کتاب فروشی ترمه هستش که دیگه چیش نمونده. اینا پاک شده. نه من فاکتور خرید هم نگم داشتم. خیلی کتابو، اصلا این دوتا کتابو یه نفر بخونه، الان وزیر اقتصاد فعلیمون جوونه دیگه، بهش بدیم آقا این دوتا کتابو تو رو اول فصل بخون گوش کن، واقعا عامل موفقیت میشه. واقعا عامل موفقیت میشه. بعد یه چیز جالب بهتون میگم، بعضی از کتابا رو میخونی میفهمی یه سری کارا رو نباید بکنی. من مهندسی مالی خوندم، فهمیدم عجب رشته به درد نخوریه از نظر من. و من دیدم تو سابقه کاریمون همینجا یه فردی اومد اینجا استخدام شد، فوق لیسانس مهندسی مالی داشت و هیچی به هیچی. ببین یعنی خیلی وقتا کتاب میخونی میفهمی یه کار نباید بکنی. پس فقط کتاب به شما نمیگه چی کار باید بکنی، به شما آن کاری که نباید بکنی هم بهت میگه. و شما با خوندن کتاب خودتو میتونی بشناسی، میتونی بفهمی که چی رو دوست داری چی رو دوست نداری، چه کاری برات خوبه چه کاری برات خوب نیست. من دقیقاً تو برهه‌ای که میخواستم ارشد انتخاب بکنم، زمزمه های این بود که میگفتن آقا یه رشته‌ای به نام مهندسی مالی داره میاد و فلان و بسار. من این کتابو شروع کردم به خوندن، فهمیدم نه علاقه دارم نه هیچی، نه اصلا این کاربرد داره، این حالا فرسنگ‌ها ما با این دوریم. این مثل داستان بیمه است. بیمه هم خیلی اون مدل‌های اکچوری و ایناش خیلی پیچیده است مدلاش. بابا این حالا مثلا تو کشور ما استفاده نمیشه، پس این فعلا در حد کتاب خوندن. آقای برایان تریسی تمام کتاباشو من خوندم، بازاریابی فلان مثال بهمان همه رو نشستم خوندم.
به گلها آب بده نه به علفهای هست. این یکی از کتابای بسیار بسیار زیباست، بسیار قشنگه که هی میگه فکرتو کنترل بکن، ببین چه فکری داری، علف هرزا رو بهش چیز نکن. اینم هدیه مادرم بوده. این نمیدونم چه نویسنده ای اینقدر مادرم از این به من هدیه داده، آقای جمال قمری. اینم هدیه مادرم بوده، اینو برام بخونم. آقای علی اکبری یکی از نویسنده‌های واقعا خوب کشورمونه. این بنده خدا هر ماه یک کتاب چاپ میکنه. راز جذب پول هفته فکر کنم الان تا 70 چاپ کرده. این خیلی نویسنده بامزه‌ایه، اصلا عامیانه می‌نویسه، اصلا کتاب شبیه کتاب نیست، خیلی بامزه است، خیلی بامزه است. مثلا ببین الان اینجا چه خیلی جالبه، گاهی اوقات یه آدم بی سواد مال یک شهر بسیار کوچیک که در وسط جاده فروشنده محصولات دهاتشون است، فکر زنش 10 برابر این شهریای پر ادعا و به اصطلاح برن کار میکنه. ببین این شکلی می‌نویسه. کتاباش خیلی قشنگه، در خصوص کاسبی هم هست و سرمایه‌گذاری و شرم اقتصادی. من یه برهه‌ای فکر میکنم 100 جلد از تمام کتاباشو خریدم. فکر میکنم سری 7ش بود، 7 تا چاپ کرده بود اینطوری. 100 تا گرفتم، 100 تاشو هدیه دادم شب عید. بعد دیگه با هم دوست شده بودیم، توی برهه خیلی با هم در ارتباط بودیم. بعد ایشون تلفناش رو کتاباش هستا، وسط کتاب شماره تلفنش گذاشته، ماشاءالله خیلی هم پیگیر، هم نلن بهش زنگ می‌زنی جواب میده، خیلی جالبه. اینم پشتیبانیش بدتر از ما خیلی خوبه. اینا تلفنشو میذاره پشت بسای کتاباش، اصلا خیلی جالبه، شخصیت جالبی داره. خودش هم خیلی زحمت کشیده، واقعا به موفقیت رسیده و اینکه خیلی آدم خوبی. من بهتون توصیه میکنم کتاباش واقعا قشنگ، آدم دوست داشتنی. اینو من نخوندم از صادق خدای. این بوف کورشه، این چاپ جدیدشه، چاپ قبلیشو من خوندم. این برای کی بوده؟ برای اینکه دیگه بلندش کردید اینا. این والا ما دوران نوجوانی خوندیم. این رمان ما اینا رو نخوندیم. این NLP دوباره متد قشنگ. NLP خواستید یه جلسه دوباره در خصوص روانشناسی بذاریم، با هم NLP کار کنیم. NLP کتاباش هست، کلاساش هم هست و اینم یه متد روانشناسی خیلی قویه. هم NLP خیلی قویه، هم تئوری انتخاب. اگه تئوری انتخاب و NLP رو با هم دیگه 2 تا جلسه دیگه بذاریم، تقریبا تو روانشناسی شما شطور کار برای شما کشته شده. واقعا عالیه بچه‌ها. این پرسش و پاسخ مدیران دوباره پدرم داد، گفت بخون تو بی سوادی. گفت اینا تو باید بخونی، تو اینا هیچ کدوم بلد نیستی. دوباره این برای برایان تریسی هستش، اینو بنده نخوندم. زندگی نامه کی هستش نمیدونم، توسعه فناوری اینا رو نمیدونم. اینم کفشاز، یه رمان خیلی معروفه. امروز هم من میخوام برم بشینم کتاب بخونم و به شما بگم قسمتی از زندگی من شده کتاب خوندم. یعنی اگه هفته یه بار کتاب نخونم اصلا انگار کوک نیستم. آدما خودشونو با یه سری چیزا کوک میکنن. من با کتاب کوک میکنم، با ورزش کوک میکنم، با خلوت کردن، با نوشتن، با تدریس کردن، با نوشتن، با کیف کردن، اینجور چیزا، با سهام خریدن. اینطوری تکرار میکنم نه؟ با سهام خریدن، با تحلیل کردن، با پیش دوستام رفتن. مثلا امروز میخوام برم علیرضا ببینم، واقعا با شما عشق میکنم. من میام اینجا کوک میشم. باید ببینید چی شما رو کوک میکنه. این خودتون رو فرض کنید یه ساز موسیقی هستید، ببینید چی شما رو کوک میکنه. یکی از چیزایی که شما رو باید کوک بکنه کتابه، رفیق خوبه. کتاب رفیق خوب میتونه باشه، کتاب یه دوست بسیار بسیار عالی میتونه باشه. کتاب میتونه یه چیزی باشه که واقعا انقدر ارزشمند باشه بعد کسی نمیبینتش، کسی هم نمیدونه. اینم به شما میگم اصول زندگی ها. یعنی ارزش واقعی که این کتاب برای شما ایجاد میکنه هیچ کسی نمیبینه و ارزش مادی که میتونن برای شما ایجاد بکنن بی‌نهایت. یعنی اگر دیدگاه مالی نگاه کنی ریسک ریواردش میخونه، اگر دیدگاه سرمایه گذاری نگاه کنی وحشتناک سرمایه گذاری خوبیه، اصلا معرکه است. ولی من نمیدونم چرا افراد دوست ندارن و وقت نمیذارن و تنبلی میکنن. ولی اگر خودتون رو سخت گیری بکنید، هر ماه حداقل یک کتاب بخونید، جز افراد کتابخون هستید. یعنی سالی 12 تا کتاب میتونیم بگیم کتابخون هستید و واقعا متحول میشید. تو همه زمینه‌ها بخونید. شاید باورتون نشه شما با 5 تا کتاب، حالا فارغ از شوخی، 5 تا کتاب در زمینه ازدواج اصلا میتونی واقعا یه ازدواج بهتری داشته باشی. با 5 تا کتاب، مطالعه کتاب در زمینه موفقیت
مسیر بهتری رو طی بکنیم و آن چیزی که دوست دارید. کتاب آسیب هم نمیزنه، یه ذره چشتون رو ضعیف میکنه. سامورایی مهربان اینه که بچه‌ها تو به ما نمایشگاه کتاب هدیه داد، اینو من نخوندمش، باید بخونمش بنده خدا رو. فروید چه گفت؟ فروید هم بیچاره کرد ما رو اینقدر که راجبش خوندیم. رمان هم بچه عالیه، کتاب انگلیسی هم که معرکه است. مثلا نمایشگاه کتاب آدم میره واقعا در خصوص کتاب انگلیسی شوکه میشه چقدر اینا ارزونه. خلاصه که آدما نمیفهمن دیگه چی ارزونه، چی گرونه، چی میارزه، چی نمیارزه، چی ارزشمنده، چی ارزشمند نیست. واقعا اینا رو نمیدونن و من به عنوان یک برادر کوچک به شما توصیه میکنم کتابخوان باشید. اولش هم 4-5 کتاب بخونی، بعد دیگه متوجه میشی دنبال چه کتابی بری و کتاب بعدی چیه.